چه بی‌وقفه و بزرگ است، بیماری هایی که پیری طولانی با آن آکنده است. به استثنای استوا، همه چیز از جایی شروع می شود. بیایید دعا کنیم که نوع بشر هرگز از زمین فرار نکند تا گناه خود را در جای دیگری گسترش دهد. گاهی فکر می کنم که آیا همه لذت‌ها جایگزین شادی نیستند؟ محبت مسئول 9/10 خوشبختی استوار و پایداری است که در زندگی ما وجود دارد. تسلیم شدم و اعتراف کردم که خدا خداست. از خیر هر چیزی که نگذشته اید، اون چیز واقعاً مال شما نخواهد بود. هیچ کس هرگز به من نگفت که غم و اندوه اینقدر شبیه ترس است. شکست‌های مکرر، نشانه‌های قدم گذاشتن در مسیر رسیدن به موفقیت هستند. یک نفر به سمت موفقیت شکست می‌خورد. مرد جوانی که می‌خواهد یک خدانشناس سالم بماند، نمی‌تواند خیلی حواسش به چیزهایی که می‌خواند باشد. شادی، کار جدی بهشت است. توضیح یک علت، یک توجیه منطقی نیست. من فکر می‌کنم که همه چیز به شیوه خود حقیقت آسمانی را منعکس می‌کند، حتی خیال پردازی. مشکل واقعی این نیست که چرا برخی افراد دیندار، متواضع و مومن رنج می‌برند، بلکه مشکل این است که چرا برخی از آنها رنج نمی‌برند. خدا نمی‌تواند به ما شادی و آرامشی جدا از خودش بدهد، چون آنجا نیست، چنین چیزی وجود نداره. ما همانی هستیم که باور داریم. همیشه کلمات مستقیم و ساده را به کلمات طولانی و مبهم ترجیح دهید. وعده ها را عملی نکنید، اما آنها را نگه دارید. شجاعت صرفاً یکی از فضیلت ها نیست، بلکه شکلی از هر فضیلت در مرحله آزمایش است. به نظر من شادی واقعی تقریباً به همان اندازه که شبیه عذاب نیست، شبیه امنیت یا رفاه هم نیست. همیشه سعی کنید از زبان استفاده کنید تا کاملاً منظور خود را روشن کنید و مطمئن شوید که جمله شما معنی دیگری ندارد. انسان‌ها دوزیست هستند، نیمی روح و نیمی حیوان. آنها به عنوان ارواح متعلق به جهان ابدی هستند، اما به عنوان حیوانات در زمان ساکن هستند. اگر کل هستی معنا ندارد، هرگز نمیتونستیم بفهمیم که معنا ندارد. همانطور که اگر نوری در جهان وجود نداشت و در نتیجه هیچ موجودی با چشم وجود نداشت، هرگز نمیدانستیم که تاریک است. در این شرایط تاریکی بی‌معنی خواهد بود. ایمن‌ترین راه به جهنم مسیر تدریجی است، با شیب ملایم، زیر پاهای نرم، بدون چرخش ناگهانی، بدون نقاط عطف، بدون تابلوهای راهنما. همه ما خواهان پیشرفت هستیم، اما اگر در مسیر اشتباهی هستید، پیشرفت به معنای انجام یک پیچ و برگشت به مسیر درست است. در این صورت کسی که زودتر بپیچد بیشتر از همه پیشرفت می کند. آیا این دنیا آنقدر با تو مهربان بوده است که با حسرت از دنیا بروی؟ هر چیزی که پشت سر می گذاریم همیشه چیزهای بهتری در پیش است. دوستی غیر ضروری است،
مانند فلسفه، مانند هنر، ارزش بقا ندارد، بلکه از آن چیزهایی است که به بقا ارزش می‌دهد. اگر به دنبال حقیقت باشید، ممکن است در پایان آرامش پیدا کنید. اگر به دنبال آسایش باشید، نه آسایش و نه حقیقت را به دست نمی‌آورید، فقط صابون نرم و آرزو و در نهایت ناامیدی آغاز می‌شود. اگر در خودم آرزویی پیدا کنم که هیچ تجربه‌ای در این دنیا نمی‌تواند اون را ارضا کند، محتمل ترین توضیح این است که من برای دنیای دیگری ساخته شده‌ام. عقل، نظم طبیعی حقیقت است، اما خیال پردازی بخش اصلی معناست. بهشت را نشانه بگیرید و دنیا دیگر برای شما معنی ندارد. دنیا را نشانه بگیرید و نه دنیا و بهشت را به دست نمی آورید. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.